کجا اومدی؟ خونه الینا رفته بودی؟ آره همونجا رفتم. میدونستم، از اول میدونستم که حتما اونجا میری و از خودت دفاع میکنی و منو مقصر جلوه میدی. رفتم که به اشتباه هم اعتراف کنم. رفتم واقعیت رو بهشون بگم. مگه خیلی مهم بود؟ آره هانا خیلی مهم بود. به خاطر بخشش اون گناهی رفتم که تو هم مقصرشی. به خاطر فریب تو زندگی یه دختر نابود شد. به خاطر من؟ شهزاد چی میگی؟ چت شده؟ من هر کاری کردم به خاطر عشق به تو بود. کارای عاشقانه منو فریب جلوه نده. نه هانا، برای به دست آوردن عشق اون روشی که انتخاب کردی اشتباه بود. کاملا اشتباه. کافیه دیگه، دارم عصبی میشم، نمیتونم این حرفو بشنوم. میرم پیش مامانم. کی واسه عذرخواهی اینطوری تیپ میزنه؟ خوب میدونم چه رفتاری با من میشه توی این خونه. जब से तेरा नहीं दिल ना किसी का रहा